دوشنبه نهم تیر 1404 30 ماه میلادی ژوئن. صبح همه شما شنوندگان عزیز بخیر. خدمت شما هر کجایی که هستید در این بامداد دوشنبه سلام میکنم. اگر که در این سوی جهان هستید امیدوارم هفته خوبی را آغاز کرده باشید و اگر در ایران هستید تقریبا هفته به نیمه رسیده است. بامداد نسبتا پرخبری آغاز شده است. از جمله از این براتون خواهیم گفت که رئیس دانشکده علوم سیاسی دانشگاه تهران و کارشناس صدا و سیما گفته جنگ تا کمتر از یک هفته دیگر آغاز خواهد شد. از گفتگوی مفصل علی لاریجانی برای شما خواهیم گفت با تلویزیون حکومت که گفته اسرائیل قصد داشته جلسه شورای عالی امنیت ملی را هدف قرار بدهد و از این برایتان خواهیم گفت که چه شد که آسمان ایران لخت ماند. صبحتون بخیر. تصاویر ماهواره‌ای تازه نشون میده که یک هفته پس از حمله به جمهوری اسلامی و تأسیساتش در مقر فوردو به نظر میرسد که جمهوری اسلامی با سرعت در حال انجام عملیات مهندسی برای بازگشایی مسیر دسترسی به تأسیسات فوردو است. شبکه تلویزیونی CNN هم با انتشار تصاویر دیگری 2 روز پیش گزارش داده بود که ماشین‌های خاکبردار در فوردو حضور دارند و گفته شده بود که برای آواربرداری و شاید دسترسی به اورانیوم غنی‌سازی شده است که این اتومبیل‌ها و این ماشین‌های عظیم در این منطقه حاضر شدند. این احتمال رو البته روز گذشته دونالد ترامپ در گفتگو با تلویزیون فاکس نیوز رد کرد. We knew they had a lot of sites, probably 3 plus the one, but they had 3 main sites, and we knew they were going to have to either give them up. And I thought we could do it during negotiation, and we just about had it done. And then they said, we want enrichment. Enrichment doesn't mean like air conditioning, and it doesn't mean to jack up your car. Enrichment is a bad word. And I said, you got so much oil, what do you need that for? And they said, well, we need it. And I wouldn't let that happen. I think people wouldn't have understood it if I allowed that to happen. So we had a 60-day talk, and that delayed them a lot. And then we said, let's go at it. And it just worked out. And we wanted to work out also for Iran. They were beaten up, and so was Israel. In all fairness, they were both very tight. We call it the 12-day war. That was an intensive war. But the thing that I wanted to do, and I've said it on your show, if you look back 30 years ago or 25 years, we've been doing your show a long time and nobody like you. But you look back at the early interviews, I would say Iran cannot have a nuclear weapon. They've wanted this for years, and they were weeks away from getting it. And those pilots went in there with those beautiful planes and the most sophisticated bombs anywhere in the world. Think of it, they can go 30 stories deep into granite. Who would think that's even possible? And they did obliterate it, it turned out. Then we had to suffer the fake news, where the fake news in CNN and the New York Times was saying, well, maybe it wasn't as good as Trump said. Maybe it wasn't totally obliterated, but it was destroyed, but not just horrible. And I could see it happening. And they tried to build that into a story. And then it turned out, no, it was obliterated like nobody's ever seen before. And that meant the end to their nuclear ambition. بله، آنچه که شنیدید اظهارات آقای ترامپ بود. در خبر دیگری که وال استریت جورنال منتشر کرده است اشاره‌ای شده است به یک حمله‌ای که ظاهراً به تازگی صورت گرفته است. ما می‌دونیم که 9 متخصص هسته‌ای جمهوری اسلامی در طول جنگ 12 روزه کشته شدند، اما یک هفته بعد از این حملات که در روز 13 ماه ژوئن انجام شد، 23 خرداد، اسرائیل با استفاده از پهپاد متخصص دیگری رو در خانه امنی در تهران کشته. نام این فرد البته اعلام نشده. 11 روز بعد از 13 ژوئن در تاریخ 24 ژوئن ظاهراً چند ساعت پیش از اجرایی شدن آتش بس بوده که ظاهراً این فرد مورد حمله قرار گرفته و بر اساس گزارشی که وال استریت جورنال منتشر کرده است و من متن انگلیسیش رو دارم همین الان میخونم و شما هم دارید روی تصویر البته میبینید، ظاهراً این بر اساس تحقیقاتی بوده که در طول سالها اسرائیل انجام داده بوده.
اما خبرگزاری آسوشیتد پرس به نقل از یک منبع گزارش کرده که جان راتکلیف رئیس سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA به نمایندگان ایالات متحده آمریکا گفته که حملات نظامی آمریکا تنها مرکز تبدیل فلز ایران رو نابود و ضربه سنگین به برنامه هسته تهران وارد نکرده، بلکه این حملات شامل سایر تأسیسات هسته جمهوری اسلامی هم بوده که جبران آن سالها به طول خواهد انجامید. بنابراین گزارش جان راتکلیف در جلسه محرمانه برای اعضای کنگره اهمیت این حمله رو از جمله به مرکز تبدیل فلز تشریح کرده. این در حالی است که رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در گفتگو با شبکه تلویزیونی CBS گفته که احتمالاً برنامه هسته جمهوری اسلامی تنها چند ماه به عقب افتاده است. به هر حال این تناقض‌گویی‌ها از یک سو جمهوری اسلامی میگوید که تأسیسات هسته‌ایش آسیب چندانی ندیده است که البته ممکن است از روی تبلیغات باشد. از سوی دیگر دستگاه‌های اطلاعاتی آمریکا میگویند که این تأسیسات آسیب جدی دیدن و از یک طرف مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگوید که چون این آژانس به ایران دسترسی مستقیم ندارد نمیتواند ارزیابی دقیقی بکند و بر اساس ارزیابی از راه دور ممکن است که این خرابی ها و انهدامی که صورت گرفته است تنها برنامه هسته جمهوری اسلامی رو برای چند ماه به تأخیر انداخته باشه. هر کدوم از طرفینی که نامشون رو آوردم، طرفهایی که نامشون رو آوردم، در واقع میتونن نقل قول‌هایی داشته باشند که به دلایل سیاسی خودشان گفته باشند، چه تهران، چه واشنگتن و چه مدیر کل آژانس، که شاید میکوشد با این اظهارات و حرفها از راه دور راهی رو باز بکند برای بازگشت دوباره بازرسان به ایران و بازرسی دوباره برای سنجیدن آنچه که در کشور اتفاق افتاده. به هر حال در طول روزهای گذشته بر اساس همین اظهار نظرها درباره مانا بودن و پایدار بودن آتشبسی که برقرار هست هم اظهار نظر زیاد بود. از یک سو مقامات آمریکایی میگویند اگر جمهوری اسلامی بار دیگر به غنیسازی دسترسی پیدا بکند تحمل نخواهند کرد. همینطور مقامات اسرائیلی هم این رو میگویند و از طرف دیگر مقامات جمهوری اسلامی هم میگویند که فکر نمی کنند آنچه که رخ داده آتشبس است که از قضا فقط توقفی است در جنگ. از جمله اسماعیل کوثری ما میدونیم این رو گفته بود، از اعضای کمیسیون امنیت ملی مجلس و خودش هم سرتیپ دوم سپاه پاسداران. شب گذشته ابراهیم متقی رئیس دانشکده علوم سیاسی دانشگاه تهران و کارشناس تلویزیون در گفتگو با شبکه خبر صدا و سیما گفت که جنگ تا کمتر از یک هفته دیگر آغاز می شود. ابراهیم متقی: رویکرد ایران این هستش که اگر تهاجمی انجام نشه اقدام معطوف به توقف تبادل آتش رو میپذیره، ولی پرسش اصلی این هستش که آیا چنین وضعیت و فرایندی از سوی اسرائیل و ایالات متحده در دستور کار قرار میگیره یا نه. نگاهی که من دارم و شواهدی که وجود داره تماما بیانگر این هستش که حد اکثر تا یک هفته دیگه دوباره اسرائیل عملیاتش رو با حمایت‌های تاکتیکی و عملیاتی و ابزاری امریکا شروع خواهد کرد. این حمله مستقیم منظورتونه دوباره مثل همون چیزی که اتفاق افتاد؟ دوباره باز همون اقدامات غافلگیر کننده گام نخستین خواهد بود و عملیات تخریبی گام ثانویه. اینجاست که تأکیدی که من دارم اینه که هم ساخت اجتماعی، هم نهادهای بوروکراتیک و هم نهادهای نظامی به هیچ وجه نباید نسبت به آتشبسی که امریکا و اسرائیل درخواست داشتند رو جدی بگیرن و احساس کنند که اونها در فضای توقف قرار میگیرن. این که شما بله، ابراهیم متقی بود رئیس دانشکده علوم سیاسی دانشگاه تهران. اما شب گذشته در یک گفتگوی مفصل علی لاریجانی مشاور رهبر جمهوری اسلامی با صدا و سیمای حکومتی گفتگوی را انجام داد. در این گفتگو او مفصلاً به آنچه پرداخت که در طول
12 روز جنگ اتفاق افتاده است و گفت که در واقع رهبر حکومت اسلامی هدف اول و آخر این جنگ بوده. البته علی لاریجانی هم مانند سایر مقامات حکومت جمهوری اسلامی رو برنده این جنگ معرفی کرد. نقش رهبری انقلاب و فرماندهی کل قواست بی‌نظیر بود به نظر. در اون لحظه فرصتی برای مدح رهبر حکومت در حالی که هنوز در 18 روز گذشته در انظار عمومی ظاهر نشده. ایشون با یک صلابت، با یک آرامش، با یک طمأنینه‌ای وارد شد. منظور پیام‌های ویدیویی است که او با کیفیت پایین از نقاطی نامعلوم ارسال می‌کرد که خود بر ابهامات افزود. گفتگویی مملو از بزرگنمایی توان نظامی حکومت از جمله توان موشکی و پدافندی که حالا بیش از پیش زیر سوال رفته. علی لاریجانی ادعا کرد از 14 موشکی که جمهوری اسلامی به سوی پایگاه نظامی العدید شلیک کرد دست کم 6 موشک به هدف خورده. ادعایی که قطر و آمریکایا هر دو رد می‌کنند و می‌گویند موشک‌ها ردیابی شدند. ایران 14 تا موشک زد. ایران گفت 14 تا. ولی گفت یکیش خورد. 6 تاش خورد. این خبر قطعی است که 6 تاش خورد. هر کدوم 400 کیلو سوخت داشتن. محکم هم خوردن. نشون ندادم چون آبرو میرفت. اما در این گفتگو که بیشتر جنبه تبلیغاتی داشت، علی لاریجانی به چند مورد شنیده نشده هم اشاره کرد، از جمله این ادعا که اسرائیل به خود او تلفن کرده بوده. من دوجا با خبر خود من فرستادم. برای خود شما این اتفاق بعد افتاد. من روز جمعه رو تلفنم یک کسی اومد و گفت که شما 12 ساعت وقت دارید که از ایران خارج بشید یا از تهران فاصله بگیرید وگرنه به سرنوشت دوستانتون مثل آقای باقری و رشید منجر میشید و همونا ملحق میشید. تماس تلفنی یعنی گرفتم. تماس تلفنی گرفتم. اما من فهمیدم از کدش کجاست. البته من جواب درخور آقای نتانیاهو بهش دادم که حالش جا بیاد. ولی به هر حال این کارش یک نفر به اینا پاسخ نداد. و همینطور این ادعا که در همان روزی که دونالد ترامپ گفت ایران این جنگ را نخواهد برد می‌خواستند علیه شورای عالی امنیت ملی عملیات انجام دهند. لاریجانی بدون اشاره به اینکه کدام کشور آمریکا یا اسرائیل قصد حمله داشته گفته جلسه شورای عالی امنیت ملی را کشف کرده بودند و می‌خواستند با بمباران سران قوا آنها را از بین ببرند، اما موفق نشدند. و جنبه دیگر این گفتگو با مشاور رهبر حکومت اسلامی با قبول این فرض که خامنه‌ای لاریجانی را در چند هفته گذشته ملاقات کرده یا خواهد کرد این است که شاید روزنه‌ای باشد به آنچه رهبر حکومت در اندیشه دارد: ترک معاهده‌های بین‌المللی و رد مذاکره با آمریکا. یکی از کسانی که خیلی رفوزگیش باید بهش درجه بالا داد این مدیر کل آژانسه. این خیلی بدبختیه واقعا، چون با کاری که کرد عملا این رژیم عدم اشاره از بین برد. یعنی دیگه امپیتی معنی داره. چرا باید کسی از امپیتی حمایت بکنه؟ امپیتی برای این است که اگر کسی دانش هسته‌ای صلح‌آمیز داره یه چتر صیانت روش بندازه. این مورد حمایت منه. شورای امنیت میاد پشتش. شورای امنیت هیچ کار نکرد. شورای حکام هیچ کار نکرد. خود این آقای مدیر کلم زمین ساز بود. این حالا ما که باید براش تصمیم بگیریم، ما داره مجلس هم تصمیم اولیه خوبی گرفته، ولی مهم تأثیر جهانیش. در دو چیز به نظر باید دقیق تر تصمیم. یکی در مورد مذاکره است. ببینید ایران مذاکره با آمریکا رو آغاز کرد، یه زمانی شد برجام، خود همین آقای ترامپ اون رو انداخت کنار، اومد بیرون. چه خاصیتی داشت؟ بعدم کشورهای اروپایی گفتن صبر کنید، حال خارج نشید، نمیدونم یه چیز مؤسسه درست کنید. هیچ کار نکرد. و من فکر میکنم تو ذهنمون باشه این کشورهای اروپایی، مخصوصا 3 تا کشور، در تمام دوره این جنگ پشت امریکا بودن. هیچ کمکی در حل مثلا نکردن. ژست تماس تلفنی میگیرن. یادمونه با اینا نمیشه کار کرد. علی لاریجانی بدون اشاره به بحران مشروعیت ناشی از افشای ماهیت نظامی، اطلاعاتی و ساختار قدرت در جمهوری اسلامی افزون بر بحران‌های جاری سیاسی و اقتصادی و زیست محیطی، با اشاره به آنچه بحران سیاسی، اقتصادی و نظامی در اسرائیل خواند، احتمال حمله دوباره اسرائیل به جمهوری اسلامی را رد کرد. ولی ضمناً این هول مثل اون هول اولیه است که میگفتن از تهران خارج شید، الان یه هول جدید داره میخوان را بندازن که ممکنه برگرده. به این سادگی به نظر من نیست. نکته بعدی این که بله این
حرفایی که اینا زدن هم در تمام طول این سالا حمله نخواهد که، نه مذاکره نه حمله، همه اینا دیدیم که هر چی که گفتن برعکس شد متاسفانه. بریم سراغ یک نگاه کلی و سریع بندازیم به روزنامه‌های امروز چاپ تهران. روزنامه حکومتی کیهان، ارگان تبلیغاتی علی خامنه‌ای، با افتخار محکوم شدن خودش رو، یعنی این روزنامه رو که دیروز نوشته بود که باید گروسی اعدام بشود رو پریروز ببخشید تیتر کرده است و گفته است که نقل کرده است مقامات مختلف دنیا رو و از جانب مقاماتی که حتی اسم و رسمشون معلوم نیست یا نقل قول‌های دروغ از مقامات پیشین، گروسی رو محکوم کرده. در یک مطلب واقعا مشمئز کننده این روزنامه، من نمیخونمش، فقط عنوانش رو میگم، به آقای ترامپ پیشنهاد کرده شلوار قهوه‌ای بپوشه. دیگه خودتون بفهمین منظور از این روزنامه شریعت مداری ارگان تبلیغاتی علی خامنه‌ای چه هستش. اما روزنامه‌های دیگر، آرمان ملی در عنوانی نوشته تقویت نگاه ملی نه به انحصارگرایان، اشاره کرده است به اهمیت ملیگرایی در جریان این جنگ که ما میدونیم که چقدر استفاده شد از این واژه ملی و ایران و ایرانی بودن در تبلیغات طول جنگ. همینطور اظهارات علی لاریجانی رو میبینیم که این روزنامه تیتر کرده است. روزنامه آسیا که روزنامه اقتصادی هستش، این رصد و مدیریت بازار سرمایه اشاره‌ای هست به آغاز کار بورس و سهام در ایران. اقتصاد سرآمد، روزنامه اقتصادی سرآمد خبر داده، اگر درست یا راست، به هر حال این منبع تنها منبع خود روزنامه حکومتی سرآمد هستش، که گفته از هندی ها هم مشغول نشان دادن پالس های مثبت هستند به نفت ایران. ما میدانیم که گزارش شده بود که چین گفته است که قصد دارد، چین که البته نگفت، گزارش ها نشان میداد که چین میزان بیشتری از نفت رو از جمهوری اسلامی خریده است و به ویژه بعد از اینکه آقای ترامپ گفت چینی ها میتونن نفت بخرن، باید ببینیم که آیا این مقدار افزایش پیدا خواهد کرد یا نه. روزنامه جمهوری اسلامی گفته است که جمهوری اسلامی قصد داره که از اسرائیل به سازمان ملل حمله بکنه و گفته که شورای امنیت باید حمله به زندان اوین رو قاطعانه محکوم بکنه. چه ترکیب جالبی، محکوم شدن یک حکومت دیگر در شورای امنیت بابت زندان اوینی که میدونیم جمهوری اسلامی مشغول چه کاری هستش درش. و در ضمن آنچه که گفتم به معنای آن نیست که نمیدانم که در جریان حمله به زندان اوین شهروندان و غیر نظامیان هم کشته شدند. مردم سالاری اظهارات پزشکیان رو تیتر کرده. مردم با هر سلیقه پای کار کشور ایستادند و به هر حال روزنامه‌های مختلف همونطور که می‌بینیم تیترهای مختلف رو انتخاب کردن این روزها به خاطر اینکه همونطور که به شما گفتم اوج تبلیغات حکومت این روزها استفاده از ملی و ملیگرایی ایران هست. ابرار رو هم ببینیم، باید قدرشناس مردم باشیم، این رو هم از اظهارات روز گذشته مسعود پزشکیان انتخاب کردند که برای شما گفتم. اما یکی از بحث هایی که این روزها به شدت مطرح شده، بلایی هست که بر سر آسمان ایران آمد. ما میدونیم که در طول جنگ جمهوری اسلامی قادر به رهیابی و رهگیری جنگنده های جور و واجوری که در آسمان ایران پرواز می کردند نبود و بسیاری می گفتند که آسمان ایران بی‌دفاع مانده. اما حکایت آنچه که بر سر پدافند هوایی جمهوری اسلامی در این جنگ آمد حکایتی است ناگفته و شنیدنی. تهران، سحرگاه 23 خرداد. همزمان با هدفگیری شبکه فرماندهی عالی و حذف چندین فرمانده ارشد سپاه، یکی از پیچیده‌ترین عملیات نظامی اسرائیل در ایران آغاز شد. عملیاتی برای خاموشی کامل سامانه‌های پدافندی ایران به منظور گشودن مسیر پرواز جنگنده‌های اسرائیلی به قلب کشور. رزمایش مشترک پدافند هوایی اقتدار 1403 را با نام مبارک حضرت امیرالمومنین علی علیه السلام
آغاز می‌کنیم. سامانه‌های پدافندی ایران از S-300 روسی تا باور 373 سوم خرداد، تورم-1، مرصاد و زوبین سالها به عنوان سپر نفوذناپذیر آسمان ایران تبلیغ شده بودند. میلیاردها دلار هزینه شده بود. مانورهای تلویزیونی و تبلیغات گسترده صورت گرفت و فرماندهان نظامی بارها مدعی اشراف کامل بر حریم هوایی ایران بودند. در شرایط کاملا واقعی، در مناطقی که میتواند مورد طمع دشمنان باشه و برابر سناریوهای محتمل تهدیدات احتمالی دشمنان، این تمرین و این آزمایش واقعی داره انجام میشه. هدف در 57 کیلومتری با موشک صیاد 2 منهدم می شود. اما عملیات اسرائیلی ها با نام طلوع شیران نه تنها به این شبکه نفوذ کرد، بلکه آن را ظرف 48 ساعت فرو پاشاند. تلاش داشتند با دور ماندن از رادارهای شناسایی به مرکز غنیسازی نتنز حمله کنند، با دفاع هوایی سپاه نابود می شود. اما دقیقاً چه اتفاقی افتاد؟ سالها پیش از این حمله موساد و اطلاعات ارتش اسرائیل شبکه‌ای چند لایه در عمق خاک ایران طراحی کرده بودند. از جمله انبار تسلیحات در نزدیکی سامانه‌های موشکی را از پیش جاسازی کرده بودند، پهپادها و پرنده‌های انتحاری در داخل خاک ایران تولید کردند و نفوذ مستقیم به سیستم‌های امنیتی جمهوری اسلامی انجام دادند. با فرارسیدن ساعت 0 موج اول عملیات آغاز شد. رادارهای اصلی یکی یکی خاموش شدند بدون آنکه بدانند از کجا هدف قرار گرفتند. ویدیویی که ارتش اسرائیل در نخستین روز جنگ منتشر کرد، عوامل نفوذی موساد را در حال هدفگیری 2 سایت راداری به نام‌های نجم و طبس نشان می‌داد. پس از آن تصاویری از انهدام رادارهای راهبردی همچون نظیر، سپهر، کاوش و مطلع الفجر و سامانه‌های نظیر 3 خرداد، مرصاد و تورم-1 منتشر شد. طبق آمار رسمی ارتش اسرائیل در همان ساعات ابتدایی بیش از 70 سایت پدافندی جمهوری اسلامی نابود شد. تصاویر شهروند خبرنگاران از سوختن سایت راداری سوباشی در همدان، یکی از حیاتی ترین رادارهای غرب ایران، به خوبی ابعاد فاجعه را نشان می‌دهد. سوباشی نقشی کلیدی در رهگیری اهداف در غرب کشور داشت. در نتیجه جنگنده‌های رادارگریز F-35، F-15 و F-16 اسرائیل بدون هیچ مقاومتی بر فراز تهران و اصفهان ظاهر شدند. پدافند فلج شده بود. نه فرمانی صادر می‌شد، نه هدفی شناسایی. در عمق ماجرا، جنگ الکترونیک و عملیات سایبری سامانه‌های هدایت و فرماندهی پدافند را از کار انداخته بودند. از اهواز تا تبریز، از اصفهان تا تهران، نه تنها سامانه‌ها بلکه قابلیت واکنش فوری ایران نابود شد. تکیه ویژه بر اطلاعات سامانه‌های پسیو، این تنها جنگی در آسمان نبود، بلکه نمونه‌ای بی سابقه از هماهنگی میان جاسوسان، نیروهای ویژه و نیروی هوایی بود. مدلی از جنگ ترکیبی که پدافند ایران هیچ دفاعی در برابرش نداشت. با حذف شبکه یکپارچه پدافند، نزدیک به 100 هدف استراتژیک مورد حمله قرار گرفت. سایت‌های هسته‌ای، مراکز فرماندهی سپاه، ایستگاه‌های ارتباطی، پایگاه‌های پرتاب موشک و سایت‌های زیرزمینی. در کمتر از 2 روز اسرائیل کنترل کامل آسمان ایران را در اختیار گرفت و مسیر عبور امن جنگنده‌های خود را از مرزهای شمال، مرکز و جنوب ایران تثبیت کرد.
اینجا بولوار نماز مشهد پدافند ارتش رو شدت حملات از روز سوم به بعد با گسترش هدفگیری به مشهد و بیرجند نتیجه مستقیم نابودی پدافند ایران بود. حتی جمهوری اسلامی قادر به فعالسازی پدافند در سایه بر پایه سامانه‌های دوش پرتاب و استتاری هم نبود. پهپادهای اسرائیلی ساعتها بر فراز آسمان ایران پرواز کردند بدون اینکه پدافند واکنشی نشان دهد. کار به جایی کشید که بمب‌افکن‌های آمریکایی هم بدون هیچ مزاحمتی تا مرکز ایران رفتند، تأسیسات فردو را بمباران کردند، به پایگاه‌های خود بازگشتند، در حالی که پدافند جمهوری اسلامی حتی متوجه ورودشان هم نشد. امروز با قاطعیت میتوان گفت پدافند هوایی جمهوری اسلامی دیگر وجود خارجی ندارد. به قول نظامیان غربی یک ببر کاغذی از آب درآمد و به قول ما ایرانی ها کوه موش زایید. حالا سه پرسش حیاتی پیش روی ملت ایران است. آیا بازسازی این پدافند ممکن است؟ چقدر باید هزینه شود؟ و آیا اسرائیل اساساً اجازه چنین بازسازی را خواهد داد؟ تجربه سوریه، لبنان و عراق نشان می‌دهد پاسخ منفی است. لااقل تا جمهوری اسلامی سر کار است چنین نخواهد کرد. پس سرنوشت آسمان رها شده ایران چه خواهد شد؟ جز تغییر عامل تحقیر، راهی برای پایان تحقیرهای بی پایان باقی نمانده. سوالی که ایای لبی مغز انسان پراکنده و پاشیده میشه در مقابل این سوالات. این رو شنیدید؟ به عنوان حسن ختام این مجموعه خبری بشنوید از حسین یکتا، عضو شورای مرکزی قرارگاه عمار که خامنه‌ای البته زمانی او را اسب عربی هم نامید، که در گفتگو با برنامه خرمشهر تلویزیون حکومت با انکار سرکشیدن جام زهر و نابودی تأسیسات هسته‌ای گفته الان قلب راکتور هسته‌ای ما قلب امام، دانشجویان و دانشمندان هسته‌ای است. تازه امسال کلی دانشجوی ندیده هم با افتخار رشته هسته‌ای را انتخاب می‌کنند. بعضی از این رفقای حزب اللهی واقعا ناراحتن. میدونین حسشون حس 598. شما 598 دیدین. اینا احساس میکنن که اصلا به شما عرض کنم، اولا دست آقا پرتر و بازتر جام زهر نیست. دست آقا در این دوره پرتر و بازتر از حضرت امام. اینو بدونید. این آقا دستش هم پرتر هم بازتره و این ملت کاملا وسط میدونه. اون ملت 40 میلیونی بود، این ملت ندیگه 90 میلیونیه. این ملتی که 40 خورده سال گذشته و 40 خورده زمستان گذشته و 40 خورده سیاهی به زغال دیده. این ملت قصه قصه هایی رو گذرونده، دوره هایی رو گذرونده، به معرفت و بصیرتی رسیده و نگاهی به دولت حضرت آقا داره. و از اون برای قصه به شما عرض کنم، برای ما حرف آقا مهمه. آقا فرمود 3 تا پیروزی پیش اومد. تو دهن اسرائیلیا زدیم، اینا رو له کردیم، تو دهن آمریکایی‌ها زدیم و به یه انسجام و وحدت رسیدیم. کجاش ختم 598؟ کجاش این حرف و حدیث هست؟ حالا این که اون مسئول اینجوری گفت، اون مورد اونجوری گفت، اینا مسئولین بالا دست میدونن نظام. منی که الان وسط میدانم، منی که نگام به دولت حضرت آقاست، آقایی که داره اعلام پیروزی میکنه، دقیقاً دشمن ایجا حواسش هست که انسجام. ببینید موشکی ما رو زد، نه 4 تا موشک خورد، لانچر خورد، خب میسازی. اصلا یه گوشه نیروگاه هسته‌ای خطی بهش افتاد، خب درست میکنیم. امروز راکتور هسته‌ای ما قلب تمام دانشمندا و دانشجوی هسته‌ای ماست. یعنی قلب راکتور هسته‌ای ما قلب تمام دانشجو و دانشمندا هسته‌ای ماست. اینو میتونه بزنه؟ موشکی که ما هیچی نداشتیم تو جنگ. این فیلم خدای جنگ رو ببین راجع به تهران مقدم، واقعا چی نداشتیم. به چه وزاجرات و زجرایی ما یک موشکی درست کنیم شلیک کنیم. اموال منوباز داریم شلیک میکنیم. تازه آنچه که شلیک کردیم تاریخ مصرف گذشته ها بود شلیک کردیم. میخواست انبار گردنی کاری نکردیم. هنوز که ما یه چک زدیم. اون وقت در کناری او به دنبال فروپاشی بود. او به دنبالی که وقتی وارد میشه اخشاش در اون میشه، اتفاقایی در اون میفته. این شد. یعنی میخواست این نظام، این حکومت، این انقلاب
سر تزیین بیاره تسلیم کنه فرو بپاچه. نظام فرو پاچیده، موشکی هم به این رفته، هزایی هم به این رفته. بله، گوینده تلویزیون که خودش همیشه البته جلودار این حرفا بود، این دفعه همینطور مات و مبهوت مونده بود به این آقا چی بگه واقعا. روزتون بخیر، تا بعد. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید.